خب بسم الله الرحمن الرحیم. محصلان عزیز، به ادامه لکچر قبلی یعنی ویدیوی شماره 1 تاریخچه مختصر میکروبیولوژی طبی در خدمت شما هستم. اگه بیاد داشته باشین گفتیم که انکشاف میکروبیولوژی از جای آغاز شد که میکروسکوپ توسط شخصی به نام زچریس جانسون میکروسکوپ مرکب به اصطلاح اختراع شد و بعدا شخص به نام رابرت هوک موفق به دیدن ساختمان یک فنگس یا پوپنک شد به نام رابرت هوک. این شخص در سال 1665 میلادی و همچنین تکنیک ذره نگاری را ابداع کرد به اصطلاح یا میکروسکوپی، مایکروگرافیا هم گفته میشه به این تکنیک. این ساختمان فنگس بود که رابرت هوک به زیر میکروسکوپ دیده بود، ساختمان میکرو، و این هم شکل میکروسکوپ ابتدایی که وی استفاده میکرد. همچنین شخص دیگه که امروز این شخص به نام پدر علم پرازیتولوژی میگن، آنتونیو وان لیون هوک، برای اولین بار موفق شد که باکتریاها رو ببینه در آب حوضچه با میکروسکوپ ساده‌ای که خود از او ساخته بود. آنتونیو وان لیون هوک او موجودات ذره‌بینی که مشاهده کرد آنها را انیمال کولس یا very teeny animals، حیوانات بسیار کوچک، نام گذاشت و اشکال مختلفی که دید، بعضی اشکال کروی به شکل کوکای یا کوکسای یا کوکسی به چند طریق تلفظ میشه، باسیلا یا باسیلی و اسپایرلوم. این اصطلاحات بالای از او که در حقیقت باکتریاها با اشکال متفاوتی بود گذاشت. میکروسکوپ تصویر آنتونیو وان لیون هوک میبینیم. تصویر میکروسکوپ دستساز از او میبینیم که 40 تا 270 مرتبه بزرگنمایی داشته. این تصویر او باکتریاهایی که به زیر میکروسکوپ دیده بود، شکل کوکسی یا کوکای، شکل باسیلای یا باسیلی، شکل اسپایرلوم، اشکال متفاوت. با این وجود 200 سال دیگر زمان برد تا ثابت ساختن که میکروب ها وجود دارند و سبب پروسه های تخمری میگردند. در اواسط سده 1700 میلادی شخصی به نام اسپلانزانی نشان داد که آبگوشت که او را به انگلیسی برات میگن، جوش داده شده در ظرف بسته فاسد نمیگردد. حتما شنیدین نظریه به نام اسپونتینیوس جنریشن یا به نام خلق الساعه یا پیدایش خود به خودی، که البته این نظریه پیروان زیادی داشت و 200 سال طوری که قبلا گفتم زمان برد تا که ثابت ساختن که این نظریه درست نیه و هیچگاه موجودات زنده از موجودات بیجان نشأت نمیکنه. نظریه خلق الساعه یا پیدایش خود به خودی در واقع تئوری بوده که توسط ارسطو و پیروان از او مطرح شده بوده و میگفتن که
موجودات زنده از موجودات بیجان نشأت میکنه. شخص به نام اسپلانزانی و علمای دیگه کوشش کردن که این نظریه را رد کنند و مردود اعلان کنند. در اینجا شما سنگواره تصویری از سنگواره ارسطو رو میبینید. یکی از علمایی که برای رد نظریه پیدایش خود به خودی یا خلق الساعه کار کرد و تجربیات خوبی را ارائه کرد. فرانسیسکو ریدی در سال 1688 میلادی دکتر ایتالیایی بود و این هم تجربه ریدی. او چکار کرد؟ ببینین یک توت گوشت داخل یک بوتل که در از او ظرف بازه و یک توت گوشت داخل بوتلی که در از او مسدوده یا بسته قرار داد و نشان داد که یعنی ببینین شما که موجودات زنده یا او به اصطلاح کرم‌های ریز که اونا رو مگوت میگن که باز بعداً به مگس مبدل میشن، اینا از گوشت نه بلکه از محیط ناشی میشن. ولی پیروان سرسخت به اصطلاح پیدایش خود به خودی تجربه از این قبول نداشتن و به خاطر از این که میگفتن که تو در از این ظرف رو بسته کردی، مسدود ساختی و اینجا اکسیژن وجود نداره و به همین خاطر از این توت گوشت موجود زنده نشأت نمیکنه. این تجربه از این قبول نداشتن و اختلاف از اینا سر لزومیت اکسیژن برای حیات. اشخاص دیگی به نام لازارو اسپلانزانی ای هم از مخالفان نظریه پیدایش خود به خودی بود و او هم با جوش دادن برات داخل یک کونیکال فلاسک و با بسته نمودن در از او نشان داد که اگه ما برات درست جوش بدیم، یعنی به حرارت معین و کافی جوش بدیم و او را سرد بکنیم، هیچگاه آلوده نمیشه با میکروارگانیسم ها. شخص دیگی که کیمیادان معروف فرانسوی لوئیس پاستور خدمات زیادی در عرصه میکروبیولوژی طبابت انجام داد، به طوری که پدر علم میکروبیولوژی میگن امروز. لوئیس پاستور تجربه تاریخی انجام داد برای رد پیدایش خود به خودی یا خلق الساعه. ببینید شما برات یا آبگوشت در داخل یک ظرف به نام کانیکال فلاسک انداخت و به حرارت کافی جوش داد تا استریل بشه. استریل یعنی تغییر، یعنی تمام میکروارگانیسم ها در او کشته بشه. عنق یا گردن از این فلاسک منحنی ساخت و باریک ساخت به طوری که هوا عبور بکنه ولی آلودگی ها عبور نکنه و داخل محتوی از این ظرف انتقال نکنه. و نشان داد که در این صورت ببینید شما که برای چندین سال میتونین که ایره بدون کدام آلودگی یا آلوده شدن نگهداری کنید. و زمانی که ایره کونیکال فلاسک چپه بکنین به طوری که محتوی ازی به تماس عنق ازی یعنی آلودگی ها ببینین در ظرف چند ساعت یا چند روز این برات آلوده میشه به میکروارگانیسم ها. و این چون اختلاف از اونا سر لزومیت اکسیژن بود، یعنی ببینین که لوئیس پاستور با اکسیژن هم اجازه داد، با این اختلاف که هوای پاک و هوای استریل اجازه میداد و اینجی در قسمت عنق و قسمتی که انحنا داره اینجی آلودگی ها
به اصطلاح تنشین میشه و این مانع عبور آلودگی ها به داخل برات میشه. و این بود که نظریه خلق الساعه یا پیدایش خود به خودی کاملا مردود اعلام شد. لوئیس پاستور خدمات زیاد دیگه هم در راستای علم میکروبیولوژی انجام داد. از جمله خدماتی که او انجام داد، میکروبیولوژی صنعتی، پوتریفکشن یا فساد مواد عضوی یا مواد غذایی توسط میکروب ها یا نقش میکروب ها در فساد مواد غذایی، همچنین واکسین کولرا یا وبای مرغ ساخت. اولین واکسینی که توسط پاستور ساخته شد واکسین وبای مرغ بود. همچنین واکسین آنتراکس و واکسین ربیز هم توسط لوئیس پاستور ساخته شد. عالم دیگه‌ای که در بخش میکروبیولوژی خدمات زیادی انجام داد، رابرت کوخ دکتر جوان از کشور جرمنی بود. رابرت کوخ و او یکی از کارهای خوبی که کرد نظریه به نام کوخ پاستولیتی یا ادعای رابرت کوخ در مورد امراض ساری بود یا امراض عفونی. او چنین میگفت که زمانی میکروارگانیسم ها سبب امراض بوده میتواند که معیارهای زیر را داشته باشد و یا عامل سببی امراض عفونی را چنین تعریف کرد به اصطلاح. او گفت که در تمام موارد مرض باید عامل عفونی حضور داشته باشه، به شکل اتفاقی یا تصادفی و یا پارازیت غیر بیماریزا در مرض دیگر رخ ندهد. از حیوان یا انسان مریض به شکل کلچر خالص قابل تجرید باشد و دوباره عبور آن به حیوان تجربوی عین مریضی را تولید کند و از این حیوان جدیداً مصاب شده هم دوباره قابل تجرید باشد. در این تصویر شما مشاهده میکنین که در حیوان سالم در اینجا عامل عفونی حضور نداره و در اینجا ببینیم diseased animal یا حیوان مریض، در اینجا عامل عفونی به همراه red blood cells یا کریات سرخ خون اینجا وجود داره. این عامل عفونی از حیوان مریض یا انسان مریض باید قابل تجرید باشه. ادعای رابرت کوخ شماره 2 باید قابل تجرید باشه توسط تکنیک های مشخص و بالای محیط های کشت مصنوعی در لابراتوار قابل کشت و ما بتانیم کلچر خالص از او را به دست بیاریم. در اینجا شما مشاهده میکنیم که کلچر خالص از او به دست آمده با تکنیک های کشت و این کلچر خالص هرگاه به حیوان تجربوی ذبح بشه یا تزریق بشه او را از پای در بیاره و یا به عین مریضی او شخص یا حیوان اولی دچار کنه و از این حیوان مریض به اصطلاح مریض شده هم این دوباره قابل تجرید باشه و در لابراتوار بالای محیط های کشت مصنوعی بتانیم که کلچر خالص از او را به دست بیاریم. این بود ادعای رابرت کوخ در مورد امراض ساری.
چنین مرضی را میتونیم بگیم مرض عفونی یا مرض ساری. در این تصویر هم ادعای رابرت کوخ توضیح داده شده و میتونیم که مشاهده کنیم. این در مورد باسیل کوخ یا مایکوباکتریوم توبرکولوزیس، عامل مرض توبرکولوز، مشخصا در مورد از این مریضی گفته شده. طبق اظهارات رابرت کوخ، برای اینکه میکروب عامل مرض شده بتواند باید دارای شرایط زیر باشد که قبلا اینا رو به شما گفتیم. ادعای رابرت کوخ وقتی که گفته شد کامل نبوده، به خاطر از اینکه تا او زمان تنها میکروارگانیسم های شناخته شده بودند که رشد از اونا و یا کشت از اونا بالای محیط‌های کشت مصنوعی امکان پذیر بود، مثل باکتریاها، قارچ‌ها، پروتوزواها. و هنوز میکروارگانیسم هایی که رشد از اونا یا کشت از اونا بالای محیط‌های کشت مصنوعی امکان پذیر نیست شناخته نشده بود، مثل ویروس، مثل ریکتسیا، مثل کلامیدی. اینا که باز انشاءالله میخواین، اینا میکروارگانیسم هایی هستند که نمیتونین شما اینا رو بالای محیط های کشت مصنوعی کشت بکنید و کلچر خالص از اینا رو به دست بیارید. به این خاطر بعدها ادعای رابرت کوخ در مورد امراض ساری ناقص بود که شما در اینجا ببینید در دو مورد آخری اضافه شد به ادعای رابرت کوخ، به نظریات رابرت کوخ تا این تکمیل بشه. یکی چی بود؟ آنتیبادی های مربوط به عامل بیماریزا باید در سرم خون مریض وجود داشته باشه. وقتی که یک شخص یا یک حیوان یک مریضی عفونی مشخص سپری میکنه و شفایاب میشه، باید در سرم خون از او آنتیبادی های مخصوص عامل بیماریزا وجود داشته باشه و مریض باید پس از شفایابی نسبت به همان میکروب معافیت داشته باشه که البته دوام از این معافیت متفاوته. در امراض مختلف دوام معافیت متفاوت. گلدن ایج آف مایکروبیولوژی یعنی عصر طلایی میکروبیولوژی که اواخر قرن 19 و قرن 20 میگن عصر طلایی میکروبیولوژی، به خاطر که اکتشافات و انکشافات زیادی در این عرصه صورت گرفت که در این عرصه میتونیم از ایمونولوژی یا معافیت شناسی، هایجین حفظ الصحه، ویرولوژی ویروس شناسی، کیموتراپی یعنی شیمی درمانی یا درمان به وسیله مواد کیمیاوی، فودبورن پاتوژن های ناشی از غذا و ژنتیک مولکولی. در مورد از این بخش ها به شما معلومات ادوارد جنر دکتر ایتالیایی بود که به اصطلاح بنیانگذار علم معافیت شناسی میگن یا معافیت. او در سال 1798 میلادی برای اولین بار نشان داد که میتوان با قرار دادن افراد حساس در معرض مواد حاصله از چیچک گیاهی و معاف سازی آنها از ابتلای این افراد به چیچک انسانی جلوگیری به عمل آورد و دریافت که شیردوشانی که به صورت طبیعی شکل نسبتاً خفیف به نام کوپاکس را کسب نموده بودند، در مقابل مرض
مهلک چیچک انسانی یا اسمال پاکس معافیت دارند. ببینید محصولان عزیز، در روز زمان یک مریضی بسیار خطرناکی بود به نام چیچک انسانی که خوشبختانه 4 دهمشه یا بیشتر 4.5 دهمشه که از دنیا محو شده خوشبختانه این مریضی اسمال پاکس یا چیچک انسانی. ادوارد جینر این درک کرده بود که کسانی که انسان‌هایی که شکل خفیف از این بیماری را که عبارت از چیچک گوی و مریضی در گو هم البته نوع ویروس فرق میکنه از این خاندان پاکس ولی نوع متفاوت به نام کوپاکس که او مریضی امروز هم هست در گوها. او درک کرده بود که انسان هایی که شکل خفیف از این میگیرن کسب میکنن یعنی چیچک گوی، اونا در مقابل چیچک انسانی یعنی شکل خطرناک از این مریضی معافیت حاصل میکنن. کلمه واکسیناسیون یا واکسین نیز مشتقی از کلمه واکا که به لاتین گو معنا میده میباشه. بدین ترتیب مرض چیچک تحت کنترل در آمد و این مطالعات باعث شد تا واکسین های مختلفی برای معافیت سازی فعال انکشاف نماید. پاستور به اساس کارهای انجام یافته توسط کوخ و جینر اصول عمومی را ترتیب نمود که چگونه واکسین ساخته شده بتواند. یعنی اولین کسی بود پاستور که مفهوم ضعیف ساختن میکروب ها را برای ساختن واکسین معرفی نمود. واکسین ها محتوی انتیجن یا انتیجن های می باشد که چند روز پس از تزریق به افراد سالم سبب تحریک تولید آنتیبادی اختصاصی مربوطه در ارگانیسم آنها شده و یک حالت مسئولیت اکتسابی و فعال به وجود می آورد. تعریفی بود از واکسین. واکسین ها حاوی انتیجن های زنده ضعیف شده و یا کشته. معافیتی که به وجود میه، مسئولیتی که به وجود میه معمولا ماها، سالها و گاهی نیز مادام العمر پایدار میماند. اولین واکسینی که پاستور برای انسان ساخت واکسین ربیز بود، مرض دیوانگی سگ یا مرض ربیز، و در همان سال پاستور واکسین ضعیف شده ربیز ساخت و به شخص به نام جوزف که وی را سگ آلوده به عفونت ربیز گزیده بود تطبیق نمود و او شخص یعنی جوزف زنده ماند. این بود معلومات در مورد معافیت شناسی. تصویر ادوارد جینر رو میبینیم که دختر 9 ساله به نام سهارا را واکسین میکنه. این رو واکسین نمیگفتن در اون زمان واریولیشن یا مایع کوبی یا آبله کوبی میگفتن. هایجین یا بهداشت حفظ و صحه عبارت از وقایع بیماری از طریق پاکیزگی است. قبل از نظریه میکروبی امراض که قبلا گفته شد به شما، آبهای کثیف معمولا با آبهای آشامیدنی مخلوط می‌گردید که با بهبود شیوه ها و متدهای دفع کثافات و تأمین آب آشامیدنی از اپیدمی‌های خطرناکی چون کولرا یعنی وبا و تب مرغ جلوگیری به عمل. همچنان در عرصه تهیه و نگهداری مواد غذایی پیشرفت‌های خوبی به میان آمد، طوری که امروزه علم ایمنی و حفظ الصحه مواد غذایی به شکل بسیار مدرن انکشاف نموده است. عملی پاستوریزیشن مثال خوبی است که نوعی حرارت دادن به شیر، محصولات لبنی و بعض غذاهای دیگر مایع تا حدی است که تمام میکروارگانیسم‌های بیماریزا برای انسان از بین می‌رود. ابتدا پاستور این عملیه را جهت محافظت شراب از خراب شدن
اساس گذاشت و سایر اقدامات محافظتی مانند شستن دستها را توصیه نمود. ویروس شناسی یا ویرولوژی، علم شناخت ویروس ها، یه هم بخشی از علم میکروبیولوژی. شخص به نام اینجا تصویر رو میبینیم به نام ایوانووسکی از روسیه بود. اولین ویروس دید یا مشاهده کرد به نام توباکو موزاییک ویروس نباتی بود. با کشف الکترون میکروسکوپ یا میکروسکوپ الکترونی در سال 1930 ویروس ها کاملا قابل رؤیت شدند. ویروس های دیگه ای که شناخته شد، اولین ویروس حیوانی به نام FMD ویروس، فود and mouth disease ویروس، توسط دو شخص به نام های لوفلر و پاول فروش، و بعداً اولین ویروس انسانی به نام یلو فیور ویروس یا ویروس تب زرد توسط شخصی به نام ریتز کامیشن کشف کردید. و این عوامل در سالهای 1930 با کشف الکترون میکروسکوپ قابل رؤیت گردید. ویرولوژی یا ویروس شناسی علم بسیار بزرگه که ویروس های مختلفه. انشاءالله شما در سمسترهای بعدی، در سمستر بعدی در میکروبیولوژی 2 انشاءالله ویروس ها را مطالعه میکنیم و امراض مولده از اونا را میخونیم. کیموتراپی یا شیمی درمانی بخش دیگه از علم میکروبیولوژی. این درمان یا تداوی به وسیله مواد کیمیایی. بنیانگذار از این علم شخصی بود به نام پاول ارلیچ از جرمنی بود. این شخص اصطلاحی به نام سلکتیو توکسیسیتی یا سمیت انتخابی را بنیان گذاشت. در دهه اول قرن 20 در جرمنی مرض خطرناکی اونجا واقعات از او زیاد بود به نام سیفلیس که یک مرض از طریق مقاربت جنسی نامشروع انتقال میکنه. سیفلیس و باعث زخمهای زهروی بالای جلد و قشای مخاطی اعضای تناسلی میشه، هم در مرد و هم در زن. او مرض بسیار زیاد بود واقعات از او و پاول ارلیچ اولین دوا یا ماده کیمیایی را بالای از اون مریضا استفاده کرد و زخمای از اونا شفایاب میشد، به طوری که دوای از او را به جرمنی سلورسان یا نجات دهنده میگفتن. دوای از او رنگ های انیلین و سلفاس بود، اولین مواد کیمیایی که ممکن برای علیه امراض استفاده شد توسط پاول ارلیچ. سلکتیو توکسیسیتی یا سمیت انتخابی، این اصطلاح توسط پاول ارلیچ عنوان شد، یعنی ای که دواهایی که ما استفاده میکنیم، مواد کیمیایی که ما برای درمان استفاده میکنیم، باید حجره یا میکروارگانیسم را هدف قرار بده و از بین ببره، ولی بالای انساج خود انسان یا حیوان بی ضرر یا بی خطر باشه. این معنی. بعداً اولین انتیبیوتیک به نام پنیسیلین در سال 1929 میلادی توسط الکساندر فلمینگ شناخته شد. انتیبیوتیک عبارت از میتابولیت های ثانوی میکروب ها می باشند یا میتابولیت های میکروبی هستند، یعنی محصول میکروب های هستند، خصوصا باکتریا ها و قارچ ها با وزن مولکولی کم که برای کشتن یا جلوگیری از رشد باکتری های حساس استفاده می شود. نخستین انتیبیوتیک پنیسیلین بود که توسط این شخص شناخته شد. پاتوژن های ناشی از غذا
در نیمه اول قرن 20 با کشف پاتوژن های ناشی از مواد غذایی مشخص شد که و میکروبیولوژی غذایی یا مواد غذایی به شکل مدرن آن پایه‌گذاری شد. در اون زمان انواع پاتوژن های ناشی از غذا مانند سالمونلا در حیوانات خونگرم شناسایی شد. سالمونلا که باعث مریضی های مختلف در انسان و حیوان میشه، مثلا سالمونلا تیفی باعث محرقه یا تب محرقه میشه. کلستریدیوم بوتولینوم یک مشکل جدی در غذاهای نادرست کانسرو شده گفته شد. استافیلوکوکس آریوس در غذاهای با بهداشت ضعیف گزارش شد و باسیلس سیریس در غذاهای نشاسته‌ای آلوده و دیگر میکروارگانیسم‌های غذا به شکل ترکیبی با بیماری‌های مختلف دیگر همراه شد. همچنین ویروس ها میتونن که باعث امراض ناشی از غذا بشن. ویروس های مانند هپاتیت A یا زردی سفید و همچنین پولیو یا فلج اطفال، این ویروس ها ناشی از غذا، یعنی مواد غذایی آلوده میتونه باعث انتقال از این ویروس ها بشه. ویروس ها بر اولین بار در دهه 1930 میلادی کریستالایز شد و به عنوان یک عامل عمده امراض ناشی از مواد غذایی اعلام شد. ژنتیک مولکولی بخش خوابدگی بود از میکروبیولوژی که در قرن 20 در اواسط قرن 20 بیولوژی یک جهش بزرگی نمود. ساختمان دی ان ای کشف شد توسط این دو شخص و این سبب شد تا مطالعات در بخش ژنتیک مولکولی آغاز شود. ساختمان دی ان ای توسط کریک و واتسون تشریح گردید. ژنتیک انجینیرینگ یا مهندسی ژنتیک علم بسیار خوابدگی که بسیاری از سهولت‌ها را خصوصا در بخش تشخیص امراض عفونی به میان آورده و همچنین برای ساختن مواد بیولوژیکی مختلف چون واکسین ها. یکی از تکنیک های خوب از این علم یا مهندسی ژنتیک عبارت از ریکامبیننت دی ان تکنولوژی یا تکنولوژی باز ترکیب دی ان می باشه که از این تکنیک برای ساخت واکسین ها و اصلاح ژنتیکی اینا استفاده میشه. این مطالعات مهندسی ژنتیک درک بهتر اینکه باکتریا چگونه باعث امراض میشن را فراهم ساخت. انقلاب ژنتیک روش‌های تشخیص بر اساس آنتیبادی در باکتریاها و ویروس‌ها، ژنتیک اثر انگشت یا فینگرپرینتس به مثابه ابزارهای اپیدمیولوژی و دانش دیگری چون تغییر یا اصلاح ژنتیکی ارگانیسم‌های تخمری برای تقویت خصوصیات صنعتی آنها همه ابزارهای بیولوژی مولکولی است که روز به روز نقش پررنگتری در میکروبیولوژی مواد غذایی پیدا می‌کنند. مساعد بودن باکتریاها برای تحقیقات در سهولت کشت و سرعت انقسام آنها میباشد. بخشندگی از میکروبیولوژی عبارت از میکروبیولوژی محیطی می باشد که امروزه مورد مطالعه قرار می گیرد و بایو ریمیدیشن یا تصفیه مواد کیمیاوی توکسیک توسط میکروارگانیسم ها بسیار تاکید میشه. امروزه بایو ریمیدیشن تکنیکیه که در آن با استفاده از باکتری ها و دیگر میکروارگانیسم ها آلودگی ها تصفیه میشه. امروزه میکروبیولوژی به یک علم کاملا تجربوی مبدل گشته و در عرصه‌های باکتریولوژی، ویرولوژی و ایمونولوژی انکشافات زیادی صورت گرفته. با تمام انکشافاتی که صورت گرفته در عرصه میکروبیولوژی هنوز هم
مشکلات زیادی در راستای از این علم وجود داره و باید علم انکشاف بیشتری بکنه، مثلا مقاومت باکتری ها در مقابل انتیبیوتیک ها و ظهور انواع جدید ویروس ها در اثر تغییرات تدریجی مثل کووید 19 که شما شاهد واقعات از او هستین و پاندمی از او که یک مرض امرجنگ یا ری امرجنگ محسوب میشه. اینا همه حالاتی هستند که امروز مورد توجه خاص میکروبیولوژیست ها می باشند. طب معالجوی زیادتر به طب وقایوی مبدل گشته که اینها همه کوشش های برای رفع مشکلاتی چون مقاومت باکتریایی در مقابل انتیبیوتیک ها می باشند. کنترل امراض انتانی بخصوص امراض نوپدیدار یا emerging infectious disease مشکلی است که هنوز در راستای این علم قرار دارد. تشکر از شما. این بود تاریخچه مختصری از میکروبیولوژی طبی که خدمت ارائه